روشن. آقای فخرآور خوبین؟ شما خوبی؟ چقدر آروم شدی امروز؟ بهت گفتن آروم. بله آقای فخرآور وقتی آدم هماهنگی یعنی توافق. شما اومدید تو دایرکت من میگید الان لایو دارم، من از کجا بدونم که میخواین لایو بگیرین؟ خب من وقتی نوشتم الان لایو دارم یعنی میخوام برم لایو. خب من گفتم یک ساعت دیگه میتونم بیام. شما از کجا میدونید شرایط من مهیاه؟ هماهنگی یعنی اینکه بگیم فلان ساعت اعلام یک ساعت دیگه میتونم بیام؟ بله اینا خودتون خوندین، این وایس من براتون هستش. تو وایس هم بحث کنید. نیم ساعت دیگه، یک ساعت. اول گفتم یک ساعت، شما گفتی حوصله لوس بازی ندارم، گفتم نیم ساعت دیگه. بعد اومدی شما میگی ترسیده و فلان و بیسار. مادر اینسان نمیده که من بحث با اون نیام، به مناظره نیام، مثلا بخوام بترسم. چقدر ادعا. خب حالا بدون داد و بیداد، بدون اینکه اعصاب مردم. دیگه یه مقدار عرض کنم که حالت سبک سنگین بود. دوستان همگی سلام، مخلص شما هستیم. دوستان خودم لایو رو رکورد کنن، دیگر دوستان لایو رو شیر کنن تا 5000 تا انشالله بریم حجت بر مخاطبین انشالله تمام بشه روی مباحث اختلافی. عرض کنم دیگر آقای فخرآور یه مقدار خواستیم که سبک سنگین کنیم و حساب کار دستمون بیاد، اما امشب در اوج خونسردی صحبت میکنیم و با به قول معروف مبنای مسائل اصلی و کلی نه جزئیات. چون ببینید بنده، حالا من یه معرفی از خودم بکنم، حالا شما میگید استاد دانشگاه و اینها، بنده همین شخصیتی هستم که علمی هستم، فعالیت علمی اعتقادی میکنم، فعالیت اصلیم. شخصیت علمی اعتقادی یعنی چی؟ من استاد حقوق اساسی هستم، حقوق اساسی درس میدم، قانون اساسی. بله. یعنی چی؟ یعنی چی کار میکنید؟ علمی چیه؟ بنده حالا شما فرض کنید یک طلبه هستم، یک متفکر اسلامی هستم، تو مسائل ایدئولوژی فعالیت به خودت بگی باید بهت بگن، ولی طلبه یعنی حوزه علمیه بودی؟ بله دروس حوزوی خوندم، عرض کنم که دانش آموخته علوم اسلامی هستم. کدوم حوزه علمیه درس خوندی میتونم بدونم؟ حالا اگه اجازه بدید نیارم دیگه، ولی شما حوزه علمیه خودم شما فرض کنید. حوزه علمیه بود. بعد ببینم تو کدوم پایگاه بسیج خدمت کردی؟ عسکرم دیگه که من بسیجی نیستم که. چرا فراری هستین از این که بگین بسیجی هستین؟ آقا نیستم، اگه بودم با افتخار میگفتم بودم. بسیجی بودن یه تفکره، یه سازمان نیست که حقوق بگیرید اونجا پرسونلی فلان باشی و اینا. شما تفکر سیونیستی داری؟ چطور شما تفکر سیونیستی داری؟ کجا منم یه تفکر بسیجی محسوب میشم، ولی از حیث وابستگی و فلان تفکر صهیونیستی یعنی چی؟ تفکر یعنی شما حامی اسرائیل هستی، همه عرض کنم مبانیشون رو میپذیری ولی بخوان به ایران حمله کنن. شما کدوم بخش از مثلا تفکر میگی من صهیونیسم رو برات اگه نمیدونی بگم چیه؟ بذار یه داستانم برات بگم، برات جالبه، میتونین با برادرای بسیجیتون بریم بعداً تعریف کنین. قبلا من گفتم توی مصاحبه‌ام هم گفتم سال 2012 اسرائیل برای سخنرانی رفته بودم و بعد از سخنرانی توی کنفرانس هرتزل یا کنفرانس سالیانه راهبردی اسرائیل که تو اون کنفرانس میشینن برای یک سال آینده برنامه‌ریزی میکنن. سخنرانی توی پنل بسیار سطح بالایی هم بود، تمام مسئولین امنیت ملی اسرائیل و رؤسای سابق CIA اینا بودن. یکی از دوستای بسیار خوب من اتفاقا جیمز وولسی رئیس CIA در دوران بیل کلینتون، اینم توی این پنل کنار من سخنرانی داشت و حالا فیلم‌ها و اون چیزاش همش هم هست از اون برنامه. بعد از برنامه که تموم شد ما رفتیم به اتفاق بر بچهای جوون اسرائیلی و دوستای خودمون رفتیم توی یک باری وولسی که امیر کجایی تو الان؟ ساعت شاید نیمه شب بود، 12 نیمه شب رو رد کرده بود توی تل‌آویو. گفتم که ما توی فلان کافه داریم بیلیارد بازی می‌کنیم و بچه‌ها دارن مشروب. گفت میشه بیای منو نجات بدی، بگو آدرس کجاست من بیام اونجا. گفتم چی شده؟ گفت الان من با 2 تا از رؤسای سابق موساد و چند تا دیگه از نمیدونم این سازمان‌های اطلاعاتی اینا همه گفتن ما بیایم دور هم دیگه نشستن دارن خاطرات دوران جنگ سرد رو تعریف میکنن و اصلا لذت بخش نیست برام، میخوام بیام اونجایی که شما جوونا هستین. گفتم ببین تو بیای اینجا رو هم خراب میکنی ها، بعد دفاع میکنید از اسرائیل.
گفتن که ولی ما کاری نداریم با کسی، نمیدونم چرا همه با ما کار دارن. گفت ببین تا همه میان میگن شما صهیونیستین، شماها سری برمیگردین میگین ما کی کجا. بعد من گفتم یعنی چی؟ که آقای جیمز وولسی برگشت گفت صهیونیسم یعنی چی؟ گفتم والا منم نمیدونم دقیقاً، بگو یعنی چی؟ گفت صهیونیسم خیلی معنیش مشخصه، یعنی این یهودی ها برای خودشون یک سرزمینی داشته باشن. گفتم که این سرزمین الان اسرائیله. گفتم خب چیز بدی نیست که و منم به این اعتقاد دارم. گفت خب تو هم میشی صهیونیست. گفتم سازمان ملل متحد رأی داد، تمام کشورهای عضو سازمان ملل متحد رأی دادن که اسرائیل یک کشور باشه. در سال 1947 یا 48 بود، بعد از پایان جنگ جهانی اول وقتی سازمان ملل تشکیل شد، یکی از اولین کشورهایی که میاد عضو هم میشه، شکل میگیره و عضو میشه، اسرائیل. همزمان با پاکستان، آقا همزمان هم پاکستان با رأی سازمان ملل شد کشور، هم اسرائیل شد کشور. پاکستان یک کشور اسلامی از دل هند جدا شد، اسرائیل هم یک کشوری که تحت حالا به نوعی تریتوری انگلستان بود، اومد استقلال پیدا کرد، برای خودش شد یک کشور جدید به اسم اسرائیل. همزمان پاکستان و اسرائیل با هم متولد میشن، تمام کشورهای عضو سازمان ملل متحد رأی میدن که اسرائیل کشور باشه. یعنی خب الان این شما صهیونیست هستی دیگه، کافیه. تمام سازمان ملل متحد همه کشورهای دنیا صهیونیستن، چون همه اونها به این رأی دادن. یعنی الان هر کسی بپذیره مثلا به ناحق ولو به رسمیت تفکرشون صهیونیستی میشه، اسرائیل هم به رسمیت بشناسه، اسرائیل رو به رسمیت بشناسه یعنی صهیونیسته. احسن. پس الان ایران رو هم به رسمیت میشناسن به عنوان یک کشور، همشون ولایی و بسیجی هست، درسته؟ الان این قیاس مع الفارقی که میکنی اینا رو تو حوزه علمیه بدون این قشنگ جدل احسن بود، قشنگ جدل احسن بودین. عجب. پس این ببین چیزایی که بهت مگه نمیگی شما به رسمیت شناختن ملاکه؟ حالا من یه سوال دیگه ازت بپرسم درباره اسرائیل. اسرائیل به شما چی کار؟ ببینید پس من یه مطلب بگم. مشکل شما با اسرائیل چیه به من میگی؟ بدید. پس الان آقای ترامپ که گفته ملت تروریست به ما، خودش تناقض هست. حالا شما که میگی نگفته ملت، شما دیروز حالا من صحبت کنم 10 دقیقه صحبت کردی شما. من برای یه قصه تعریف کردم. مشکل شما با اسرائیل چیه؟ الان من صحبت بکنم دوستان، همگی سلام جواب بده. منو بده. مشکل شما اسرائیل مشکل. من وارد بحث اسرائیل نمیخوام بشم، میخوام به مسائل ایران بپردازیم. اختلاف نظر چرا اصلا این بحث باز شد؟ اگه می‌خواستی به بحث ایران بپردازی چرا به من گفتی صهیونیست؟ شما گفتی بسیجی، منم گفتم شما صهیونیستی، رفتی به خاطر من اعلام کردم که صهیونیست بودن مثلا چیز بدی نیست، تو به من میگی بسیجی بودن چیش بده که فراری هستی؟ ما قاصد میدونیمش، ما ظالم میدونیمش، ما کودک کش میدونیم. همه دنیا الان تو امریکا قاسم کتلت خیلی بیشتر کودکای سوریه رو کشت تا اسرائیل. امریکا اومدن مرگ بر اسرائیل میگن، مرگ بر امریکا میگن. مراقب باشید خودتون، به ما ربطی نداره که. بله کی میگه؟ خود امریکا، خود آزادی خواهان، اونا همش. حالا من یه مطلب بگم، خواهان نیستن. حالا من بگو تو صحبت ایران ادامه بده، چون درباره بیرون چیز زیاد نمی‌دونی. درباره داخل ایران اگه میدونی درباره اون بگو ببینم. حرف شما یه صحبت کردید، من یه مقدار صحبت کنم. بس شما گفتید که بکنیم، ما می‌خوایم صحبت کنیم و من اوکی. شما گفتید از امام زمان دفاع کنی، از تشیع می‌خواستی دفاع کنی فکر کنی. صحبت می‌کنم. حالا وقت هست لایوتونم سیو می‌کنید. زیاد وقت نداریم. من به لایوهای خودم هم نگاه می‌کنم، دارم می‌بینم که زیاد وقت نداریم. 15 دقیقه وقت داریم. خب بگو ببینم. شما گفتید پس به رسمیت شناختن عرض کنم کشور اسرائیل توسط سازمان ملل این دلیل هست که همشون صهیونیست باشن. منم گفتم خب ایران رو هم به رسمیت میشناسن، پس همشون هم ولایی و بسیجی و طرفدار نظام و اینها هستن. این در حالی هست، اجازه بدید، این در حالی هستش که جناب ترامپ اومدن، شما دیروز ترجمه کردید. آیا همه ایران ولایی هستن؟ شما دیروز ترجمه استار رو در انگلیسی بلد نبودید. امشب میخوام ترجمه نیشن بپرسم. ترجمه استار رو بلد شما نمیذارید من حرفامو بزنم. آخه ببین چرت نگو که من مجبور شم برگردم یه چیزی من میخوام اینو بگم، بالاخره ایران رو به رسمیت شناختن یا تروریست میدونن. میدونی بی سوادترین آدم ها
بی‌سوادترین آدما کسایی هستن که میشینن یک اصطلاح رو از یک زبان دیگه کلمه به کلمه ترجمه میکنن، بعد فکر میکنن که اونا کارشون درسته. وقتی لغت در همه عرض کنم زبانها منبع رجوع هستش. نیشن در انگلیسی میشه ملت. مغلطه نکن، من خودم استاد منطق بودم، به من نمیخواد بگی که آقای فخرآور نیشن به چه معنا هستش. نیشن به معنی ملت، ولی کجا در کدوم جمله به کار میره؟ در این جمله گوش بدیم با هم دیگه. در این جمله بفرمایید جمله رو. تروریست نیشن یه روز میاد میگه ما در کنار ملت A terrorist nation is a terrorist nation. A terrorist nation. A terrorist nation. Like few others. I think you're going to find it very interesting. اون یک کلیپای بنده بودیم یک جمله از سخنرانی مفصل ترامپ رو، یک جمله شو 2 کلمه شو 16 بار بیار تکرار کن، بگو گفت تروریست نیشن. بذار من برات بگم از لحاظ انگلیسی و تو باید آشنا باشی با کاملا کالچر این کشور، با این شدن با مخاطبا داری خودت قرار میکنم. من انگلیسی بعدن مخاطبا. بذار من بدی چیزی بگم. وقتی میان اینجوری استفاده میکنن، پرزیدنت ترامپ همون کسیه که بارها و بارها اومده گفته ما بین مردم Iranian people and the mullahs و کسایی که ملاهایی که حاکم بر ایران هستن، میگه ما بین اینها تفاوت قائلیم. مردم ایران مردمی هستن با تاریخ بسیار بزرگ، اومده از کوروش کبیر یاد کرده، بزرگی یاد کرده. مسئولین آمریکایی دیدیم تا همین آخر خانم مورگان اورتگاس وقتی اومد پیروز سخنگوی وزارت خارجه آمریکا اومد جشن تیرگان و تبریک گفت روز 13 تیر. و همه اینها دائما برای فرهنگ ایرانی، برای هویت ایرانی احترام قائلن، ولی برای تفکر تروریستی ملاهای حاکم و سپاه پاسداران، تروریست هایی که میان به نمایندگی از ملت ایران، این تروریست ها خودشونو بیرون کشور نماینده ملت اعلام میکنن دیگه. آقای جواد ظریف وقتی میره توی مجلس وای میسته، برمیگردن بهش میگن آقا اینجا رفتی فلان کارو کردی، میگه من هر کاری کردم با هماهنگی، من با این کاری ندارم. تروریست نیست آقا، ملت تروریست چون نمیدونی نگو حکومت دولت که گاورمنت نگفته. ولی صحبت من به تو چی گفتم بی‌سوادترین آدم ها کسایی هستن که کلمات رو دونه دونه کنار هم ترجمه بکنن، بعد بگن این معنیش اینه، این معنیش اینه، پس معنی این اینه. نه، این بی‌سوادی محضه. هم بی‌سوادی در دنیای علم و ادبیات، هم بی‌سوادی در دنیای سیاست. به هیچ عنوان مفهوم صحبت پرزیدنت ترامپ وقتی اونجا داره میگه تروریست نیشن، داره نمایندگان ایران رو میگه که سپاه پاسداران، قاسم سلیمانی، جواد اون میشه دولت، اون میشه حکومت. نیشن یعنی ملت، مردم. نه، همه جای این نیست. بگذاریم مخاطبین. نمیدونی، میخوام یاد بگیری این چیزا رو. این چیزا جزء اسلنگ‌های خاصیه که توی زبان‌های مختلف وجود داره، توی ادبیات سیاسیون وجود داره. میخوام این چیزا رو یاد بگیری و برای خودت مخاطبین. آقای فخرآور با مخاطبین یه چیزم بهت بگم. وقتی جواد ظریف توی مجلس اومدن بهش گفتن، برگشت گفت من هر کاری میکردم با هماهنگی قاسم کتلت میکردم. دقیقاً مفهومش این بود که قاسم سلیمانی میرفت بچه‌ها رو میکشت، زن بچه‌های مردم رو تو سوریه، بمبگذاری‌ها رو توی عراق میکرد، همه کارا رو میکرد. بعد من گود کاپ بد کاپ بودیم، پلیس خوب پلیس بد بودیم. اون میرفت میکشت، من میرفتم ماله میکشیدم، در نقش مالکش اعظم. یعنی ترامپ داره همه اینا رو با هم میذاره توی یک کاسه، میگه سپاه پاسداران با کارهای تروریستیش و رژیم ملاهای حاکم بر ایران با مالکشی‌های بعد از کارهای تروریستی، اینا نمایندگی دارن میکنن. این چیزی رو که داره به دنیا به عنوان ایران معرفی میشه، یه واقعیته. این داره به عنوان ایران، با اینا به عنوان نمایندگان ایران، نمایندگان ملت ایران دارن به دنیا معرفی میشن. من صحبت بکنم؟ بفرمایید. یه نیم ساعت پیش گفتید نه تو اون فرد قبلی که من رفته بودم آماده که بشم، داشتم گوش میدادم لایوتون، اون موقعی که رجز برای من میخوندید نمیاد و اینها، 100 تا بحث دیگه هم بذاری شما همه تو میاد که من رجز بخونم. اون تا چند ساعت قبلش هماهنگ بکنیم. خب چون من از خواب بیدار شدم، سرم به شدت درد میکنه، 2 تا قرص خوردم امشب زیاد. اونطوری جنگ چیزش میگیره.
من از کجا بدونم؟ حالا بگذاریم این بحث رو. هماهنگی که چند سال قبلش خبر بده، نه که الان دارم میرم تو لایو. گفتید اون موقع گفتید 97% ملت ایران الان مبارز برای براندازی هستن. من میتونم بپرسم به نظر شما تو تکیه جنازه سردار دلهای ما چند نفر اومدن؟ آمار رسمی میگه 25 میلیون نفر. حضور میدانی 25 میلیون نفر. یکی از کسایی که تو تشییع جنازه قاسم کتلت اومده بود، عکسش هم گرفته بود دستش، فیلماش هم اومد بیرون، بعد گفت منو از زندان به زور آوردن اونجا میشناسم. اسمش از منوچهر بختیاری که پسرشو تو خیابون گلوله مزدورای استخدام شده توسط قاسم نه من میخوام بگم 97% بردن هم موافقن، هم اومدن تشییع جنازه 25 میلیونشون که مثلا از جمعیت کل ایران فکر کنم مثلا بشه 40%. 25 میلیون نفر اومده بودن تو تشییع جنازه. آمار رسمی شما میگید چند میلیون؟ گفتید 3% موافق نظامن. یه چیزی شما الان گفتید 97% مبارزن. میلیونی حساب ایران الان 82 میلیون جمعیت داخل کشور هستن، 8 میلیون بیرون ایران. خب شماها که 25 میلیون به قول خود طرفدار دارین، میتونی یه کاری بکنی؟ نه طرفدار نه. ببین کسی که میدانی اومده تو تشییع جنازه تو 5 مختلف، شما 5 استان مختلف، اهواز، تهران، مشهد، کرمان، از ظهورات‌های روز قدس و روز 20 بهمن و اینا رو داریم میبینیم که 5-6 تا آدم زپرتی زبار درفته میان تو خیابون بگ آمریکا بگ. میبینیم این چیزا رو که هر روز. ما به اون کاری نداریم. تشییع پیکر سردار دلها چند میلیون اومدن. ببین هر چی ساختید، هر چی دروغ گفتید تا حالا تو خودتون چرا فرار میکنید؟ فیلم کجا نفر آدمو برداشتید ریختید، هی از این بر کپی پیست کن عکس‌ها رو بده بالا بده پایین. چه از این باز فکر کن 3000 نفر اومدن، رفتید مردم ادارات وادار کردید، از تو مدارس وادار کردید، از همه جا وادار کردید، آبرومون در خطره، بیایید بریزید بیرون. تمام سلبریتی های حکومتیتونو همه رو آوردید که بیاید یه دور اشک برای قاسم کتلت بریزید. کی بود اون یارو دختره میگفت من سینه‌مو چاک میکنم میذارم برای قاسم بیاد؟ تعداد میشه به من بگید؟ گفتم چند هزار نفر. ولی حالا اصلا من چند هزار نفر شما که انقدر طرفدار دارین، میشه الان یه نامه بنویسی به این آقای سیدعلی قاتل، بگی سیدعلی آقا من با این حرفا کاری ندارم، من سوالمو جواب بدید. عدد طرفدار دارین، یه رفراندوم بذارید. آقا این حرفا چیه؟ میگم چقدر اومدن تشییع پیکرش؟ 3000 نفر. خب دوستان قضاوت با شما، ایشون میگه 3000 نفر که 3% خودش رو بتونه درست کنه، ولی شما چشم داشتید دوستان مخصوصا داخل ایران گزارش ها رو دیدید، از کنم با هلیکوپتر گزارش گرفتن سیل جمعیت رو دیدید. آمار رسمی میگه 25 میلیون. ایشون اصلا میلیون نمیدونه، میگه 3000 نفر. میدونی شب کتلت شدن قاسم تعداد شیرینی هایی که پخش میشد، خوشحالی مردم، چون ما از مردم خواسته بودیم فیلم بگیرن بفرستن برامون، گذاشتن فیلم گرفتن فرستادن، ما نشون. بله اون ساغر خانم ساغر یه نفر از اونجا گزارش گرفت برای خودش فرستاد. بله کی؟ گزارش‌های داخلی همه گریه می‌کردن، همه سیاه‌پوش بودن، حتی مخالفین. حتی اتفاقا خیلی اشتباه راهبردی بزرگی کرد امریکا. کار به جای رسید خود ترامپ، اجازه بدید، خود ترامپ توی کنفرانس خبریش میگه ما کشتش که خدمت به یه لحظه من اجازه بده، یه لحظه اجازه بده، یه مسئله پیش اومده. من برای دوستان خود ترامپ گفتش که ما کشتیمش که خدمت به ملت ایران بکنیم. اینا اومدن تو خیابون مرگ بر آمریکا دارن میگن. اینا چه ملتی هستن؟ اشتباه راهبردی بود دیگه. فکر میکرد مثلا یه کسی مثل ابوبکر البغدادی رو داره میکشه، محبوب نیستش، اطلاعات غلط بهش داده بودن، واقعا مثلا یه چیزای دیگه ای فکر میکرد. بعد دید که بابا میلیونی علیهش شدن، بدتر شد وضعیت امریکا در اذهان اون ملت ایران. دوستانی که الان اینجا حاضر هستن، 3100 نفری که هستن، اگر فکر میکنید که مردم، یا اگر شماها خوشحال شدید از کتلت شدن قاسم سلیمانی، هشتگ قاسم کتلت اون پایین بنویسید. این کارای تبلیغاتی رو نکن آقای فخرآور. من 4 سال همه مدل اداره کردن نشون بدیم که به ایشون دقیقاً چه اتفاقی افتاد. حالا تو از من یه عدد باشه، این کارهای تبلیغاتی بحث عقلی رو شما کم میاری، میری سراغ کار حقیقی. من از تو یه سوال، حالا تو یه عدد از من پرسیدی، من از تو یه عدد میپرسم.
تعداد کسایی که توی آبان 98 توسط بسیجی‌ها و مزدوران خامنه‌ای با دستور خامنه‌ای کشته شدن چند نفر بود؟ به من عدد بده. من یه سوال دارم، رویترز چرا تعداد تلفات الان امریکا رو هیچ اعلام نمیکنه راستی؟ تلفاتی آخه وجود نداره. خب تو به من عدد چون رویترز اعلام نکرده، درسته؟ پس این که اینجا کشور آزاده. چیه؟ ببین اینجا کشور آزاده. تو اینجا الان من میتونم بشینم همینجا الان به ترامپ هرچی دهنم در میاد بگم، ولی اگر شماها اونجا یکی بیاد رو خط من به خامنه‌ای یه چیز بگه، بابا تو محضر خود خامنه‌ای مگه این یارو فیروزی نبود؟ چی بود اسمش؟ کام فیروزی. من اینو میشناسمش. این سالها پیش توی یه مناظره آبان سال 1384 تو مناظره تو دانشگاه تهران این اصلا آورده بود برای مناظره با یه سری اصلا برای بچهای انجمن اسلامی و این حرفا، و توی محضر خامنه‌ای نشست، رئیس مسئول کل نشریات دانشجویی بسیج و این حرفا بوده، نشست به خامنه‌ای گفت اگه ما به شما کوچکترین انتقادی بکنیم برای سالها ما رو تو راهروهای دادگاه انقلاب و زندان و اینا خواهند چرخوند. خامنه‌ای گفت نه ما کی همچین غلطی میکنیم و 5 سال تمام یارو رو هی از این شهر به اون شهر تو راهروهای دادگاه انقلاب چرخوندن، آخرش هم بهش 2 سال زندان دادن. معترضین نیویورکی آمار کشته شدگان اعتراضهای امریکا رو در توماری دستنویس نوشتند، در حالی که رویترز و امثال هم هیچ آماری نمیدن. همون رویترزی که اومد تو آبان ما گفت 1500. این دروغی که الان گفتی رو از روی چه چیزی داری اعلام می‌کنی؟ این کجاست؟ اینا میدونم کدوم کانال داره اینو میذاره؟ کدوم کانال داره؟ اجازه بدین اسم کانال چیه؟ من ببینم بگم که چه دروغیه. یکی دیگه هم براتون میذارم. لایو داره دیگه 30 ثانیه لایو داره 30 ثانیه دیگه میپره. بیا بالا سیف کن. بیا بالا بگم دروغ